سلام، من دیربود چوبک هستم و سالها تو حوزه اقتصاد و سرمایه‌گذاری درس خوندم و مطالعه کردم. همیشه برام جالب بود که ببینم چطور میشه پول رو بهتر مدیریت کرد و ازش به درستی استفاده کرد. اما توی این شرایط اقتصادی، سوال اصلی اینه که آیا روش‌های سنتی پس‌انداز مثل گذاشتن پول توی بانک هنوز جواب میده یا نه؟ امروز قراره به این موضوع بپردازیم و ببینیم چه راه‌های بهتری برای حفظ ارزش پول وجود داره. حالا بیایم با همدیگه یه سناریو رو بررسی کنیم. فرض کنیم شما مثلا 5 میلیون تومن رو توی بانک میذارین با سود، حالا بگیم ماکسیموم 25%. بعد از یک سال این پول میشه 6 میلیون و 250 هزار تومن. اما توی این مدت نرخ تورم با توجه به آخر اسفند 1403 که 32% بوده باعث میشه 1,625,000 تومان از ارزش پولتون کم بشه. یعنی حتی با سود 25% هم که حساب بکنیم شما با هلوش 375,000 تومان ضرر دارید. البته دوستان باید شما اینم در نظر بگیرید این ارقامی که من دارم بهتون میگم تازه بر اساس نرخ مرکز آمار ایرانه. اگر بیایم بر اساس نقطه‌ای و کالا به کالا حساب بکنید تورم ممکنه حتی درصد خیلی بالاتر از این حرفا باشه. از اینجا متوجه میشیم که پول گذاشتن توی بانک نه تنها سودی بهمون اضافه نمیکنه، حتی باعث میشه که ارزش داراییمون کمتر هم بشه. خودتون دیگه شاهد هستین گوشی که مثلا از سال پیش میتونستیم بگیریم فرضاً 6 میلیون 7 میلیون، البته یه گوشی پایین رده، الان همون رو شاید با 15 20 تومن هم نشه گرفتش. این اتفاق برای همه چیز میفته: مواد غذایی، اجاره خونه، لوازم الکترونیکی. یعنی در عمل شما فقط فکر میکنید پولتون زیاد شده در حالی که ارزشش روز به روز داره کمتر میشه. مثلا یه مثال دیگه براتون بزنم: یه تلویزیون سال پیش خریدیم 15 تومن، امسال همون تلویزیون شده 23 میلیون تومن. یعنی تورم باعث شده که ارزش پولتون کاهش پیدا کنه. پس انداز توی بانک نه تنها کمکی بهتون نمیکنه بلکه در دراز مدت ضرر هم داره. مثلا که متوجه شدیم که پول گذاشتن توی بانک روش خوبی برای سرمایه گذاری نیست، بیایم بررسی کنیم چه روش جایگزینی هست، راه حلش چیه و چه کاری میتونیم انجام بدیم. روش اول میتونیم سرمایه گذاری توی کالاهای با ارزش بکنیم. یکی از راه های کم ریسک خرید طلا، سکه یا حتی زمین های کوچیک با اجناس ارزشمنده که قیمتشون در بلند مدت رشد میکنه. مثلا طلا در 10 سال گذشته همیشه روند سودی داشته و میتونه یکی از گزینه‌های مطمئن باشه. اما این نکته مهم داره که بعدا دربارش میگم. روش دوم، سرمایه‌گذاری روی مهارت‌ها و کسب و کارهای شخصی. اگر سرمایه کمی دارید، شاید بهترین راه سرمایه‌گذاری روی خودتون باشه. یاد گرفتن یک مهارت جدید مثل برنامه‌نویسی، تولید محتوا یا حتی یک کار جانبی مثل فروش آنلاین میتونه توی بلند مدت درآمد شما رو افزایش بده و ارزش پولتون رو حفظ کنه. روش سوم، ورود به بازارهای مالی اما با آگاهی. بورس و ارزهای دیجیتال هم گزینه‌های سرمایه‌گذاری هستند، ولی اینجا باید خیلی دقت کنید. بورس ایران همیشه نوسانات زیادی داره و بدون آگاهی وارد شدن توی این بازار میتونه باعث ضررتون بشه. ارزهای دیجیتال هم ریسک‌های بالایی دارن، اما اگه با دانش و تحلیل درست وارد بشید میتونید بازدهی خوبی داشته باشید. من این قسمت میخوام بهتون نکاتی برای کاهش ریسک سرمایه‌گذاری بگم. امیدوارم به کارتون بیاد. خیلی مهمه که قبل از هر سرمایه گذاری تحقیق کنید و بیگناه رو آب نزنید. توی ایران خیلی ها به خاطر عجله یا اطلاعات غلط ضرر کردن. مثلا همین چند سال پیش یک سری افراد بدون تحقیق وارد صندوق های سرمایه گذاری شدن، بعد دیدن پولشون از بین رفت. پس حتما قبل از هر کاری اول آموزش ببینید و بعد سرمایه گذاری کنید. یکی از مهمترین نکات اینه که همه پولتون رو توی یک بازار نذارین. به جای اینکه کل سرمایه‌تون رو روی یک بازار مثل بورس، ارز دیجیتال یا طلا بذارین، بهتر ترکیبی از اینها رو داشته باشید. به این کار میگن پخش ریسک یا تنوع در سرمایه‌گذاری. این کار باعث میشه اگر یک بازار افت کرد، توی یک بازار دیگه ضرر رو جبران کنید. نکته بعدی که میشه بهش اشاره کرد، خیلی وقتا افراد تو اوج قیمت وارد یک سرمایه‌گذاری میشن چون میترسن جا بمونن. اصطلاحاً ترس از عقب موندن. ولی بعد از اینکه قیمت‌ها افت میکنه میترسن و با ضرر از بازار خارج میشن. این نوع رفتار توی بورس، ارز دیجیتال و حتی خرید طلا خیلی دیده میشه. همیشه قبل از هر تصمیم تحقیق کنید و برنامه مشخصی برای خرید و فروش داشته باشید. این سومی که میشه بهش اشاره کرد، مشورت با افراد خبره و تحلیل بازاره. هر بازار قوانین خاص خودش رو داره. اگر خودتون دانش کافی ندارید، بهتره با افراد متخصص مشورت کنید. مثلا برای ورود به بازار بورس یا ملک، همیشه تحلیل‌های اقتصادی و پیش‌بینی‌های معتبر رو بررسی کنید. خیلی از ضررهایی که افراد می‌کنن به خاطر نداشتن اطلاعات درسته. نکته بعدی مدیریت نقدینگیه. همه پولتون رو سرمایه‌گذاری نکنید.
اشتباه رایج اینه که همه پولتون رو وارد یک سرمایه‌گذاری بلند مدت کنید و نقدینگی نداشته باشید. همیشه یه بخش از سرمایه‌تون رو نقد نگه دارید تا تو مواقع ضروری مجبور نشید سرمایه‌تون رو با ضرر بفروشید. و در آخر شناختن زمان ورود و خروج از بازاره. خیلی‌ها فقط روی خرید تمرکز دارن ولی زمان فروش براشون مشخص نیست. مثلا توی بازار طلا یا بورس خیلی مهمه که بدونید چه زمان سود گرفته و خارج بشید. برای همین بهتره که استراتژی مشخصی برای ورود و خروج از بازار داشته باشید. خب توی ویدیو با هم بررسی کردیم که چرا روش‌های سنتی پس انداز دیگه جواب نمیده و چطور میتونیم با استفاده از روش‌های جدیدتر پولمون رو به طور بهتری مدیریت کنیم. دیدید که پول گذاشتن توی بانک با سود پایین و در شرایط تورمی مثل ایران عملا باعث کاهش ارزش پول میشه. به همین دلیل باید به سمت سرمایه‌گذاری‌های هوشمندتر و مناسبتر با شرایط بازار حرکت کنیم. همچنین فهمیدیم آگاهی و یادگیری مداوم نقش خیلی مهمی داره. به همین دلیل در ویدیوهای بعدی قرار به جزئیات بیشتری بپردازیم. مثلا در یکی از ویدیوها با هم بررسی می‌کنیم که چه زمان بهترین موقع برای خرید طلاست که حباب قیمت نداشته باشه و به بهترین قیمت دست پیدا کنید. می‌خواید بدونید چطور میتونید طلا رو با کمترین ریسک بخرید؟ حتما تو ویدیوهای بعدی با من همراه باشید. پس اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد حتما روی دکمه لایک کلیک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. همچنین زنگوله رو فعال کنید تا هیچ نوع ویدیوهای آینده رو از دست ندید. هر سوالی یا تجربه‌ای که دارید میتونید توی کامنت ها بنویسید تا من حتما بهش پاسخ میدم. همچنین اگر تجربه در مورد سرمایه‌گذاری و مدیریت پول داشتید که دوست دارید با بقیه به اشتراک بذارید حتما نظرتون رو بگید. برید با هم توی این مسیر یادگیری پیش بریم و بهترین تصمیم‌ها رو برای مدیریت مالی خودمون بگیریم. در ویدیوهای بعدی حتی بیشتر از اینها در مورد روش‌های موفق سرمایه‌گذاری و چطور با توجه به شرایط ایران بهترین تصمیمات رو بگیریم صحبت خواهیم کرد. پس ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. امیدوارم این نکات به شما کمک کرده باشه تا برای حفظ ارزش پولتون تصمیمات هوشمندانه تری بگیرید.